Tell us about Tehran Children. Who were the Tehran Children? So the Tehran Children is a group. کودکان تهران گروهی نزدیک به 1000 کودک یهودی لهستانی هستند که در آغاز جنگ از لهستان تحت اشغال نازی‌ها فرار کردند. در روز 16 اوت 1942 به ایران رسیدند. ایران اولین جا در طول 3 ساله که نان در اون هست و رفتاری دوستانه با اونها میشه. روایت های مهمون نوازی ها در اونجا خودجوش و دلگرم کنندن. پس از شروع جنگ جهانی دوم در 9 شهریور 1318 رضا شاه پهلوی اعلام کرد که سیاست دولت ایران بی‌طرفی کامل است و گفت که دوام جنگ از لحاظ مادی و اقتصادی موجب زیان همه ملل و تهدید تمدن جهان خواهد بود. ایران در سال 1939 جای بسیار پیچیده‌ای بود. ایران کشور بی‌طرفی بود که روابط نزدیکی با آلمان داشت. می‌دونیم که مهندسان آلمانی در دهه 1920 در ایران راه آهن و پل می‌ساختند و این روابط با صعود هیتلر متوقف نشدند. شهروندان غیر یهودی آلمانی هم تو ایران بودن و کار می‌کردند. خیلی از اونها مرتبط با حزب نازی بودند. اعضایی از گشتاپو و برخی روحانیون شیعه که طرفدار نازی‌ها یا آلمانی‌ها بودند و نیز روشنفکران ایرانی هوادار نازی‌ها. از طرف دیگه دولت ایران در برخی مقاطع به تعداد زیادی از پناهجویان یهودی آلمانی اجازه ورود می‌داد. چون از نظر دولت اونها آلمانی‌هایی بودند که می‌تونستن به کشور ایران کمک کنن. دسته‌بندی‌های درست کردن و این افراد تو این دسته‌بندی‌ها وارد کشور شدن. مهندسا، پزشکا، وکلا و موسیقیدان‌ها. حکومت استبدادی و ملی‌گرای رضا شاه به دخالت بریتانیا و روسیه در امور ایران پایان داد. رضا شاه تصمیم گرفت ایران را به کشوری مستقل تبدیل کند که رابطه‌ای برابر با دولت‌های مختلف داشته باشد. در دوران حکومت رضا شاه هزاران آمریکایی و اروپایی از کشورهای مختلف به ایران دعوت شدند تا به پیشرفت کشور کمک کنند. این متخصصین خارجی ده‌ها مدرسه و مراکز آموزش عالی در ایران بنا کردند، هزاران کیلومتر جاده ساختند و ارتش ایران را آموزش دادند. استقبال از حضور هزاران یهودی آلمانی و اتریشی در ایران بخشی از برنامه رضا شاه برای پیشرفت و استقلال کشور بود. به اونا ویزای کار دادن، اما این ویزاها باید هر 6 ماه یه بار تمدید می‌شدن. این از سال 1933 آغاز شد. طبق آخرین مطلبی که من خوندم تعداد اونها به 3000 نفر رسیده بود. اما نمیدونم از این بین چند نفر یهودی بودن. تخمین من اینه که نزدیک به 1000 نفر. So it was not a policy that Iranians wanted to help Jews persecuted by Germans by the Nazis. It was just a very practical decision that yes. بله، تصمیم عملگرایانه بود، اما در این حال و تحت اون شرایط حتی عملگرا بودن و ایدئولوژیک نبودن هم چیز خوبی بود. تحقیق درباره تاریخ ایران برای میخائیل دکل معنایی فراتر از مطالعات دانشگاهی دارد. پدر او هنان تیتل یکی از کودکان پناهنده در ایران بود. پدر من متولد آستروف مازوویچکاست، شهری بسیار نزدیک به مرز شوروی. جمعیت شهر حدود 25000 نفر بود. در اون زمان، یعنی در سال 1939، 1/3 جمعیت شهر یهودی بودند. خانواده پدر من ثروتمند و جا افتاده بود. 8 نسل بود که در اون شهر زندگی می‌کردند و یک کارخانه بزرگ آبجوسازی داشتند. جامعه یهودی در لهستان از 1000 سال قبل، یعنی قرن 10 میلادی، در این کشور زندگی می‌کرد و بزرگترین جامعه یهودی در جهان بود. یهودیان شهر آستروف مازوویچکا در کنار بقیه لهستانی‌ها کار و زندگی می‌کردند و بخشی جدا ناپذیر از جامعه لهستان به شمار می‌رفتند. نهم شهریور 1318 آلمان نازی به لهستان حمله کرد. این شروع جنگ جهانی دوم بود. نازی‌ها و متحدانشان
افراد و گروه‌هایی که ناسالم و دشمن می‌دانستند را مورد هدف قرار دادند، از جمله یهودی‌ها، معلولان جسمی و بخشی از روشنفکران و کشیش‌های کاتولیک. دو ماه پس از حمله به لهستان، سربازان آلمانی بخشی از مرکز شهر آستروف مازوویشکا را به آتش کشیدند و یهودیان را مسبب این حادثه دانستند. در آبان 1318، سربازان آلمانی و متحدین آنها صدها یهودی را در این شهر به قتل رساندند. با مسلسل اونها رو تیر بارون و جسدشون رو بیرون شهر رها کردن. این در واقع اولین قتل عام یهودیان در لهستان بود. در این قتل عام حدود 500 نفر کشته شدند. بسیاری از اعضای خانواده من که فرار نکرده بودن یا تبعید نشده بودن کشته شدند. میدونیم که بعضی از اونها در آشویتز کشته شدند. بقیه هم کم و بیش در تریبلینکا کشته شدن. اردوگاه مرگی که حدود 10 دقیقه با آستروف مازوویچکا فاصله داره. بعضی ها مثل خانواده پدر من موفق شدن به طرف شوروی فرار کنن. تصمیم ترک تصمیم سختی بود. باید هر چی داشتی رها می کردی و می شدی پناهنده و آواره‌ای در جهان. در همان دوران، لئون دروکر، تاجر یهودی در شهر کاتوویتسه لهستان، برای خود و پسرش هرمان کارت شناسایی تقلبی گرفت که آنها را آریایی معرفی می کرد. کلارا، همسر لئون و دو پسر دیگرش، آرتور و مارسل، در آن زمان در شوروی بودند. مارسل بعدها نام خود را به مشه تغییر داد. او اکنون یکی از موفق‌ترین حقوقدان‌های مالیاتی در اسرائیل است. برای خودش و برادر بزرگم هرمان اوراقی خرید که نشون می‌دادن هویت آریایی دارن. هر چند وقت یه بار خونه‌شون رو عوض می‌کردن. یه بار برادرم که کم سن و سال بود و کمی هم کم طاقت، به خیابون رفت و با یکی از همکلاسیاش که دختری از نیروهای گشتاپو بود برخورد کرد. همکلاسیش اونو با نام اصلیش هرمان صدا کرد. اما برادرم چون اوراق آریایی قلابی با یه اسم دیگه داشت، گفت من هرمان نیستم. لابد به این دختر بر میخوره و در مورد برادرم خبرچینی میکنه. اونو بردن به یکی از اردوگاه‌های بازجویی گشتاپو در مسوویتسه، شهری بین کراکو و کاتوویتسه. نمیدونم سرنوشتش چی شد. سالها بعد موشه دریافت که نازی‌ها برادرش هرمان را به اردوگاه مرگ آشویتز فرستاده بودند و او در همانجا کشته شده بود. خانواده هنان تیتل و هزاران یهودی لهستانی به اتحاد شوروی پناه بردند، اما پلیس شوروی آنها را دستگیر و در اردوگاه کار اجباری یا گولاگ زندانی کرد. خانواده تیتل به اردوگاهی در نزدیکی آرخانگلسک، یکی از شمالی ترین شهرهای سیبری فرستاده شدند. هیچ تصویری از اردوگاه آرخانگلسک در دسترس نیست، اما این فیلم از اردوگاهی در جمهوری لتونی سختی زندگی در اردوگاه‌های کار در شوروی را به تصویر می‌کشد. زندانیان باید روزی 14 ساعت کار طاقت فرسا انجام می‌دادند و از امکانات اولیه محروم بودند. هر سال حدود 70,000 نفر در گولاگ‌های شوروی جان می‌باختند. پدرم 12 ساله بود که از لهستان رفتند. خواهرش 7 ساله بود و پدر و مادرش در اوایل 40 سالگی بودند. در شرایطی بسیار بسیار دشوار در یک اردوگاه کار در آرخانگلسک بودند و در دمای منفی 50 درجه درخت قطع می‌کردند تا راه آهن‌های شوروی رو بسازند. تخمین شوروی‌ها اینه که 25% تبعیدی‌ها همونجا در اون گولاگ‌ها و اردوگاه‌های کار جان سپردن. گرسنگی شدیدی در سیبری بود. در اونجا روزی یه وعده غذا بهمون می‌دادن. برادرم که خیلی دقیق بود، این وعده رو به 3 وعده تقسیم می‌کرد. من بچه بودم و مادرم لاغر بود و خیلی غذا نمی‌خورد. 3 وعده برای صبح، بعد از ظهر و شب. خوابم که می‌برد خوشحال می‌شدن.
چون گرسنه نمی شدم. گرسنگی شدیدی در اونجا حاکم بود. پس از حمله آلمان نازی به شوروی در تیر ماه 1320، جوزف استالین دیکتاتور شوروی دستور داد زندانی های لهستانی آزاد شوند تا در ارتش سرخ خدمت کنند. اما بسیاری از پناهنده ها ترجیح دادند که به جمهوری ازبکستان مهاجرت کنند. حمله نظامی آلمان باعث خرابی، خشکسالی و فقر در سراسر اتحاد شوروی شد. به ویژه در جمهوری ازبکستان که یکی از فقیرترین مناطق اتحاد شوروی بود. البته که در این قحطی عظیم پناهنده ها در پایین زنجیره غذایی هستند. بنابراین وقتی فرصتی میشه که کودکان یهودی و در ضمن خیلی از کودکان مسیحی لهستانی به بیرون از اتحاد جماهیر شوروی فرستاده شن و از آسیای مرکزی به ایران برن، پدر بزرگ و مادر بزرگ من تصمیم میگیرن بچه هاشون رو بفرستن و به این طریق اونها به ایران رسیدن. اونها مسیر رو از ازبکستان به ترکمنستان ادامه دادن و از دریای خزر رد شدن. جدا شدن از بچه ها و سپردن اونها به دست سرنوشت وقتی که آدم نمیدونه کی دوباره میتونه اونها رو ببینه، این تصمیم بسیار سختی بود. بعضی ها میگفتن نمیگذاریم بچه هامون از ما جدا شن و خانواده هایی بودن که همه در کنار هم از قحطی جان سپردن. پدر بزرگ و مادر بزرگ من گفتن اگر خودمون رو نجات ندیم حداقل بچه هامون رو نجات میدیم. در مرداد 1321 پناهنده ها با کشتی از بندر کراسنوودسک در جمهوری ترکمنستان به بندر پهلوی در ایران رفتند. در آن تاریخ قوای بریتانیا، شوروی و آمریکا ایران را اشغال کرده بودند تا از نفوذ آلمان نازی جلوگیری کنند. ایران تحت اشغال بود و ایرانی ها از فقر و مشکلات اقتصادی رنج می بردند. اما با آغوش باز از پناهنده ها استقبال کردند. در روز 16 اوت 1942 به ایران رسیدن. ایران اولین جا در طول 3 ساله که رفتاری دوستانه با اونها میشه. یک خاخام یهودی لهستانی بود که نجات یافت و کتاب خاطراتش رو نوشت. اون شهر میده که از بندر پهلوی به تهران برده میشه. راننده اتوبوس حواسش به گروه پناهنده ها بوده و به اونها سیگار تعارف میکنه و اون مینویسه غیر قابل باور است. با ما مثل انسان برخورد می کند. مثل انسان با اینکه قیافه ما این چنین است. و اینه که همین کار کوچک برخورد با آدم های اتوبوس مثل مسافران معمولی با اینکه پناهنده هستند، هیچ چیز ندارن و ظاهر وحشتناکی دارن و احتمالاً بو می دن و غیره، توسط یک خاخام نوعی احیای انسانیت شهر داده می شه. کودکی به نام امانوئل لانداو که در ورشو به دنیا آمده بود در خاطرات سفرش به تهران صحنه ای رو تعریف میکنه که یه مرد ایرانی محتوای یه دکه شیرینی فروشی رو میخره و اونو به کودکان پناهنده یهودی میده. لانداو توصیف میکنه که اون مرد از دیدن وضعیت کودکان اشک در چشماش جمع شده بود. حرکات کوچیک این چنینی رو میبینیم که نه از سوی دولت یا مقامات که از سوی افراد عادی انجام میشن. یهودی ها تنها پناهنده های لهستانی در ایران نبودند. در دوران جنگ جهانی دوم، ایران به بیش از 100,000 لهستانی مسیحی هم پناه داده بود. This pathetic group of outcasts fled from Poland. They journeyed through western Russia and across the great Caucasus mountains until at last they have come into Persia where camps have been set up for their relief. Many a wonderful reunion is to be seen at this crossroads of the continents. میخوام تأکید کنم که بیشتر پناهنده ها یهودی نبودن. بیشترشون لهستانی بودن و یهودیان هم در میان اونها گذاشته شده بودن. در تهران 5 اردوگاه پناهندگی بود و اونها رو برده بودن به اردوگاهی در حومه های شمالی شهر. 5,000 نفر در این اردوگاه بودن و اونجا بود که خانه کودکان یهودی در تهران شکل گرفت.
در واقع 4 تا چادر بود و 1 سازه، جایی در اون کودکان یهودی درون اردوگاه بزرگتر متمرکز شدند. بعضی ها تا اوت 1943 موندن و اونطور که من پی بردم برخی هم تا آخر مونده بودن. اونها یا با ایرانی ها ازدواج کردن، به ویژه زنان، یا نمیخواستن به فلسطین برن. אתה זוכר את איראן? אתה זוכר, יש לך תמונות מאיראן מהתקופה הזאת? לא. נה צ'נדן. צ'אדורה רו חתרם הס. תחת חוב הרו חתרם הס. יה פזאי חלי רו ידם הס. ידם יה אורדוגאה קודקן להיסטני מסיחי הם נזדיק מה בוד. מה רו גזשתן תו צ'אדור. יה מודתי... زمستون شد و حتی برف هم آمد. ما در شرایط خیلی راحتی نبودیم. کفشامون پاره شده بودن. اما مرتب بهمون قضا می دادن که تا قبل از تهران سابقه نداشت. معمولا بچه های 12-13 ساله می رفتن قضا بگیرن. برامون تخم مرغ می آوردن. بچه ها میخواستن بیش از حد مجاز تخم مرغ بخورن. تخم مرغ ها رو میذاشتن تو جیباشون و بقیه غذا رو در کیسه میآوردن. یکی از مشاوران این ماجرا رو فهمید، اما زیر سیبیلی رد کرد. ولی روز بعد زد رو جیباشون و همه تخم مرغ های داخل اونا رو شکست. همین بود که دیگه تخم مرغ ندزدیدن. بسیاری از بچه های تهران از جمله موشه، هنان تیتل و خواهرش رگینا از بندر شاهپور به کراچی در هند رفتند و پس از سفری 1 ماهه به فلسطین مهاجرت کردند. این فیلم خبری ورود بچه های تهران به شهر اتلیت در فلسطین در سال 1322 را نشان می دهد. 6 سال بعد همه این کودکان پس از تأسیس دولت اسرائیل شهروندان این کشور شدند. When did your father tell you about that story first time about separating from his parents? Never. هرگز این داستان رو برام نگفت. فقط زمانی که کتاب رو می نوشتم متوجه خطیر بودن این لحظه شدم. متاسفانه پدرم در سال 1993 فوت کرد، اما مفصل با عمم گفتگو کردم. Why do you think your father never told you about this? اول از همه شخصیتش. آدم خیلی بسته و در خودی بود. دوست نداشت راجع به آسیب پذیری های زندگی صحبت کنه. دوم، از نظر فرهنگی در اسرائیل کودکان تهران جز بازماندگان هولوکاست به حساب نمی اومدن و این داستانی نبود که بازگو بشه. فقط داستان نجات کودکان یهودی که از ایران به فلسطین آورده شده بودن گفته می شد. تأکید چندانی بر اتفاقات پیشین نبود. کتاب میخال دکل هم مروری تاریخی بر داستان پناهنده های لهستانی است و هم گاه شمار سفرش به لهستان، روسیه و ازبکستان، کشورهایی که پدرش در آنها زندگی کرده یا پناهنده شده بود. به نقاط مختلفی سفر کردم و موفق شدم دقیقا همون جاهایی که زندگی کرده بودن رو پیدا و صحنه جدایی اونها رو کاملا بازسازی کنم. پدر بزرگ و مادر بزرگ من فرزندانشون رو به ایستگاه قطار سمرقند بردن. بعد برگشتن و از روی تپه‌ای رفتن قطار رو تماشا کردن. منم رفتم همون جا ایستادم. ریل قطار معلوم بود. از همون جا بود که بچه هاشون رو دیده بودن. میتونستم تصور کنم که اونجا ایستادن. خسته و گرسنه. در حالی که پدر بزرگم از بیماری سل رنج میبره. عمم تعریف میکنه که اونها رو از پنجره قطار دیده و تماشا کرده که کوچیک و کوچیکتر میشن و دیگه هرگز پدرش رو ندیده.
پدر بزرگم قبل از اینکه بتونه به خانوادش بپیونده فوت کرد. بچه های تهران از جمله موشه دروکر مجبور به ترک وطن و خانه خود شدند و سالها در سیبری، ازبکستان و ایران آواره بودند. اما بسیاری از این کودکان بعدها شخصیت‌های برجسته در کشورهایی شدند که با آنها مهاجرت کرده بودند و استعداد و توان خود را در اختیار وطن جدیدشان قرار دادند. خانواده مرفهی بودیم. در دهه 1930 در وین پدرم ماشین و راننده داشت. در کاتوویتسا هم همینطور. چنین چیزی اون موقع بیش از حال اهمیت داشت. اما در سیبری کاملا بی چیز بودیم. چرا؟ چون در تعطیلات بودیم که ما رو فرستادن به تبعید. مادرم حتی جواهراتشون نداشت که بفروشه. اون لباس ابریشمی خودش رو به افسران روس فروخت. در ضمن اپراتوری تلفن میکرد. استعداد یادگیری زبانشم خیلی خوب بود. از عالی ترین طبقه رسیدیم به پایین ترین. شروع کردیم آرام آرام خودمون رو بیاریم بالا. البته که این بر من تأثیر گذاشت. تا همین امروز یه مقدار برام سخت بود. وقتی میبینم پیرزنی تو زباله دنبال چیزیه، میدوام دنبالش که به او پول بدم. وقتی کسی کمک میخواد تقریبا قادر به نگفتن نیستم. چون در ازبکستان با مادرم راه میرفتم و برای غذا التماس میکردیم. همین شده که بفهمم باید به مردم کمک کرد و من خیلی کمک میکنم و به عنوان وکیل بدون دستمزد کار میکنم. عامل منفعه. میبخشید. در سال 1385 زمانی که میخائیل شروع به نوشتن کتابش کرد، آیت الله علی خامنه‌ای و محمود احمدی نژاد رهبر و رئیس جمهور ایران هولوکاست را افسانه خواندند و کشتار 6 میلیون یهودی به دست نازی‌ها و متحدینشان را انکار کردند. همزمان احمدی نژاد با چندین فعال بدنام یهود ستیز و منکر هولوکاست دیدار کرد. اما میخائیل هرگز نتوانست به ایران سفر کند چون متولد اسرائیل است. تصویری که حکومت جمهوری اسلامی از ایران ارائه می‌دهد متفاوت از آن چیزی است که خانواده میخائیل و صدها یهودی دیگر به یاد می‌آورند. تصویر مهربانی و میهمان دوستی ایرانی‌ها که در دوران جنگ و فقر از کودکان یهودی استقبال کردند و به آنها پناه دادند. متاسفانه شاهد پدیده هستیم که ایران شاید افراطی ترین نمونه اونه. نوعی بازگشت به احساس ناسیونالیستی و روی کرده بسته به سوی جهان. در همه جا و البته در آمریکا و در ضمن در انگلستان، اسرائیل و بقیه کشورها. به نظرم داستان من به روشنی نشون میده که این در نهایت به نفع هیچ کس نیست. البته که به نفع پناهندگان نیست، اما به نفع جوامع میزبان هم نیست. و بعضی مواقع مهمی نیست که کارهای خیلی زیادی انجام بدیم، بلکه اینکه بعضی کارا رو انجام ندیم. مثلا تبعیض نکنیم. قضیه لزومن این نیست که باید افراد رو بوسید و بغل کرد و براشون مراسم برگزار کرد. اینه که آزارشون نداد و از اونها جاسوسی نکرد و غیره. اما به نظر من کتاب نشون میده که این پتانسیل وجود داره که روزی این اوضاع دوباره برگرده. به نظرم بیشتر کسایی که با اونها گفتگو کردم، چه اونها که مدت کوتاهی در ایران بودن و چه اونها که مدت طولانی، این زمان رو زمانی بسیار شاد و خوش به خاطر میارن.